با تو رفیق دیروز حرف میزنم دوباره، هرچند میدونم هرچی بگم فایده نداره. یادم هنوز نرفته دیروز چی شد جوابم، اما میگم که جز این برام نمونده چاره. میخوام ازت بپرسم چرا تو ناامیدی، دل از حضور خورشید تو آسمون بریدی؟ چرا شده شعارت گذشته دیگه از من؟ به این یقین باطل چی شد که تو رسیدی؟ نمیدونم واسه چی خودت رو میدی آزار، نمیتونم بدونم چیه دلیل این کار. امروز داری یه فکری، فردا یه فکر دیگه، میون این همه فکر چرا شدی گرفتار؟ میدونی حرفی بی خود نمیاد رو زبونم، اگرچه خیلی چیزاست که ممکنه ندونم. من این چیزا رو دیدم یا از خودت شنیدم، با دیدن و شنیدن نشد ساکت بمونم. میشد بگم که اینا به من ربطی نداره، میشد که دور بمونم از گفتن دوباره. میشد و میدونم که تو هم اینو میخواستی، میشد ولی نمیشد پیدای راه چاره. اگرچه حرفای من همیشه میره از یاد، اگرچه دشمنی رو برام میذاره بنیاد، اما برام مهم نیست چی میگیرم نتیجه. میگم به این امید که یه جایی باشه امداد. خستگی رو میتونم بخونم از نگاهت، از تصمیما و فکرها، کارای اشتباهت. و خستگی واسه تو آورده ناامیدی، سخت ادامه دادن برای تو به راهت. این حرفا رو خودت تو تمومشو میدونی، با 100,000 بهونه بازم همین میمونی. فکر میکنی که سخته یه جور دیگه بودن، ولی خودت میدونی که خیلی خوب میتونی. من نمیگم چی خوبه و یا که از چی دور باش، میگم دور از سیاهی، همیشه غرق نور باش. میگم اگه نداری راهی برای تغییر، به جای ناامیدی منتظر و صبور باش. خودت میدونی حرفام همیشه بی‌فریبه، خواهشی دارم اما که میدونم عجیبه. میخوام خیال کنی تو این حرفایی که گفتم شنیدی از زبون یه آدم غریبه. اون وقت شاید این حرفا به یاد تو بمونه، واسه به یاد نموندن نباشه هیچ بهونه. شاید عجیب نباشه این خواهشی که دارم، وقتی خودت میگی که کیه که قدر بدونه. من نمیخوام بگیرم وقت تو رو با حرفام، دوست ندارم برنجی از حرف روی لبهام. با گفتن دوباره خواستم بدونی که من میخوام ببینمت شاد تا آخر نفسام. با گفتن دوباره خواستم بدونی که من میخوام ببینمت شاد تا آخر نفسام، تا آخر نفسام، تا آخر نفسام.